امشب در 24 رئیس جمهوری آمریکا از گفتگوها درباره حملات احتمالی اسرائیل به مراکز نفتی ایران خبر داد. جو بایدن گفته اسرائیل برای حمله به ایران از ما اجازه نمیگیره، فقط مشورت میکنه. تحقیق اسوسییتد پرس از میزان خسارت در پایگاه هوایی نواتیم بعد از حمله موشکی جمهوری اسلامی. ارتش اسرائیل گفته هیچ سربازی آسیب ندیده و هواپیماها در آشیانه‌ها سالمند. و آگهی تازه CIA برای استخدام خبرچین در ایران، کره شمالی و چین بعد از موفقیت سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا برای جذب جاسوس از روسیه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا به خبرنگاران گفته کاخ سفید با اسرائیل برای پاسخ به جمهوری اسلامی در حال گفتگوه. این صحبت‌های آقای بایدن به افزایش قیمت نفت در بازارها منجر شده. هرچند او اضافه کرده که قرار نیست امروز پنجشنبه این حمله صورت بگیره. دقایق پیش هم کانال 12 اسرائیل مدعی شده حمله تلافی‌جویانه علیه جمهوری اسلامی در چند روز آینده انجام میشه، در حالی که حملات اسرائیل علیه مواضع حزب الله در لبنان هم در جریانه. در همین حال رویترز میگه کشورهای حاشیه خلیج فارس به دنبال اطمینان بخشی به ایران در مورد بی‌طرفیشون در منازعه بین ایران و اسرائیل. گزارش میگه اونها نگرانند که تشدید منازعه به حمله به تأسیسات نفتی در خلیج فارس منجر بشه. همکارانم آرش علایی از کنگره آمریکا و مریم رحمتی از نیویورک با ما هستند. با مریم شروع میکنم. حرفهای آقای بایدن یک تصویری داره آرام آرام به ما میده از اینکه آمریکا کجا ایستاده. دقیقا همینطوره فردا. چشم‌ها اینجا در آمریکا و هم در مقر سازمان ملل دوخته شده به واکنش احتمالی اسرائیل به حملات موشکی جمهوری اسلامی ایران و احتمال جنگ میان این دو کشور. اونچه که رسانه‌ها و مقامات ایالات متحده آمریکا دارن در موردش حرف میزنن این که اسرائیل مصمم هستش تا پاسخ حملات موشکی روز سه‌شنبه جمهوری اسلامی ایران به این کشور رو بده و همونطور هم که از حرفهای جو بایدن برمیاد قراره که این اتفاق بیفته، اما امروز نه. مقامات آمریکایی این بار برخلاف حمله فروردین ماه در واقع اسرائیل رو از یک حمله تلافی جویانه گسترده و متناسب به ایران منصرف نخواهند کرد. اون زمان کشورهای گروه 7 هم تلاش داشتند که به دنبال این باشند که اسرائیل خویشتن‌داری بکنه و پاسخ حملات موشکی و پهپادی جمهوری اسلامی رو نده. اما این بار ما شاهد یک رویکرد دیگری هستیم از سوی ایالات متحده آمریکا و کشورهای اروپایی و به نظر میرسه که این کشورها دارن متحدانه به حمایت خودشون از اسرائیل ادامه میدن و میگن که حق اسرائیل هست تا پاسخ این حملات جمهوری اسلامی رو به نحوی بده. چنانچه که در بیانیه‌ای هم که منتشر کردند گروه 7 حملات جمهوری اسلامی رو محکوم کردند و خواستار تحریم‌های بیشتر علیه جمهوری اسلامی ایران شدند. سفیر اسرائیل در سازمان ملل هم گفته که اسرائیل به زودی به حمله موشکی جمهوری اسلامی پاسخ خواهد داد و این حملات رو تلافی خواهد کرد. همزمان جمهوری اسلامی از طریق قطر پیامی غیر مستقیم فرستاده به واشنگتن و تاکید کرده که مرحله خویشتن‌داری یکجانبه به پایان رسیده و الزامات امنیت ملی جمهوری اسلامی رو تامین نمی‌کنه. جمهوری اسلامی در پیام غیر مستقیمش به آمریکا گفته که هر گونه حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی ایران با پاسخی نامتعارف از جمله به زیرساخت‌های اسرائیل مواجه خواهد شد. همزمان باید بگم که وضعیت در لبنان هم فرداد نشون دهنده افزایش تنش‌های بیشتر هستش، چنانچه که جت‌های ارتش اسرائیل عصر امروز مقر اطلاعاتی حزب الله رو در بیروت هدف قرار دادن و ارتش اسرائیل هم گفته که روز پنجشنبه 200 راکت و چند پهپاد از سوی شمال به اسرائیل شلیک شده. ایالات متحده آمریکا هم گفته داره با خطوط آمریکایی همکاری میکنه تا شهروندان آمریکایی رو از لبنان خارج بکنه. همچنین باید بگم که دولت آمریکا از جمله خود جو بایدن هم در مورد حمله احتمالی اسرائیل به جمهوری اسلامی ایران اظهاراتی نشون دادن. بخشی از حرفهای جو بایدن رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا رو با هم ببینیم. از حمله اسرائیل به تأسیسات نفتی ایران حمایت می‌کنید؟ در حال گفتگو در این موردیم. بگذاریم.
چه برنامه‌هایی برای اجازه دادن به اسرائیل برای حمله به ایران وجود داره؟ اول از همه این که به اسرائیل اجازه نمیدیم، بلکه مشاوره میدیم. امروز هم هیچ اتفاقی نمیفته. آرش، صحبت‌های آقای بایدن به خصوص در مورد اون بخشی که گفت یه نفر ازش پرسید های تأسیسات نفتی ایران هم میتونه یکی از اهداف باشه، گفت در این مورد داریم با اسرائیلی‌ها گفتگو میکنیم، سریع باعث شد تا قیمت نفت اندازه در بازارهای جهانی بالا بره، هرچند بعضی‌ها مثل پولیتیکو دارن میگن که بازارها وحشت زده نیستن از حمله احتمالی اسرائیل. منم که با کسایی که کارشناس نفتی هستن صحبت میکنم اینجا، وقتی راجع به خطرات گسترش جنگ در خاورمیانه صحبت میکنیم با یه اطمینانی میگویند که همه اینها رو بازار لحاظ میکند در قیمت نفت و اینکه سناریوهای متفاوتی ممکن است اتفاق بیفته. اما من میخوام برگردم به صحبتایی که از جو بایدن شنیدیم. ایشون میپرسن در مورد حمله به تأسیسات نفتی ایران، میگوید که ما داریم در این باره صحبت میکنیم اما به نظر من بگذریم و نشون میدهد که رئیس جمهوری آمریکا در این زمینه هنوز مردد هست، هنوز حتی نمیتواند بگوید که آیا حملات اسرائیل رو در این زمینه میخواد، قرار است راجبش صحبت بکنن با اسرائیل. اگر قرار است حمله کند به این تأسیسات، به کدوم تأسیسات حمله میشود؟ آیا اون چیزی که سناتور لینزی گرام اینجا مدت‌ها میگوید در مورد حمله به برخی از پالایشگاه‌های نفتی که توسط سپاه پاسداران اداره میشود؟ ایران اینترنشنال بارها در این باره گزارش داده است. میدونیم برخی پالایشگاه هستند بنزین نامرغوب تولید میکنن، توسط سپاه پاسداران اداره میشوند و فقط هم پاسخ در واقع به اون بازار ایران رو برآورده میکنن، نیازهای بازار ایران رو. آیا قرار است به اونها حمله بشود یا قرار است پالایشگاهی حمله بشود که نفت رو پالایش میکنن میفرستن به بقیه دنیا؟ آیا قرار است به پایانه های نفتی که در خارکست و بوشهر هست اونجا بخوان حمله کنن؟ اون یه سناریو هست. و در ضمن اینکه بعدش هم از ایشون میپرسن که آیا اجازه میدهید به اسرائیل که بخواد پاسخ نظامی به ایران بدهد؟ آقای بایدن میگوید ما کارمون اجازه دادن به اسرائیل نیست، ما فقط به اسرائیل مشاوره میدهیم. این خودش بخش دیگری از این داستان است که امریکا نمیخواد، کاخ سفید نمیخواد درگیر این جنگ بشود. دو گزینه دارد آقای بایدن، خیلی واضح است در الان در این شرایط. به نظر میآید که امریکایی ها، حداقل دولت بایدن، مدت ها سعی کردن این داستان رو به قول ضرب المثل آمریکایی ها میگن قوطی رو شوت کنن پایینتر توی خیابون، همینجوری بندازن جلوشون که حالا یه مقدار زمان بگذرد و الان اون قوطی رسیده است به یه جایی که دیگه جلوتر نمیتونن پرتش بکنن. یا باید دولت بایدن تصمیم بگیرد که در مورد این حمله میخواهد وارد عمل بشود، به ایران در واقع بگوید، به جمهوری اسلامی که قدرت بازدارندگی دارد در منطقه، سرباز هم ارسال کرده است به منطقه، یه سری هم جنگ افزار در منطقه جدیداً آقای بایدن فرستاده است، اما هنوز تهدیدی بر علیه جمهوری اسلامی ارائه نکرده است. راه دوم این است که کاملا آمریکا پای خودش از این داستان بیرون بکشد و الان صحبت‌هایی که آقای بایدن می‌کند، جمهوری خواهان می‌گویند به نظر میاد دولت بایدن دارد سعی می‌کند قدرت بازدارندگی بیشتری در برابر اسرائیل به وجود بیاورد تا در برابر جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی اگر این قدرت بازدارندگی رو حس نکند، اون وقت سناریوها خیلی میتواند بدتر باشد. امروز ما شنیدیم از افرادی کارشناسان نفت که میگفتن قیمت نفت میتواند تا $200 هم بالا برود. جاهایی مثل تنگه هرمز، اینا یک مساحت کوچیکی هستند. تنگه هرمز فقط چند مایل هست، یعنی اون آبراه را فقط ببندن میتواند کار تمام بشود. ممنونم از هر دو شما، آرش علایی در کنگره و مریم رحمتی در نیویورک. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم و امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هم از استودیوی ما در واشنگتن دی سی به ما پیوستن. با آقای امیر شروع می‌کنم. آقای امیر، میدونم که نفت ایران مهمه، اما دردی از دردهای اسرائیل درمان نخواهد کرد. میدونیم که برای اسرائیلی‌ها به خصوص دولت آقای نتانیاهو بیش از هر چیزی برنامه هسته‌ای ایران مهم هست. در گذشته هم اهداف مشابهی رو در منطقه مثل تأسیسات سوریه و عراق هدف قرار دادند. حالا که آقای بایدن گفته که خیلی حمایت نمی‌کنه از حمله احتمالی اسرائیل به تأسیسات هسته ایران، فکر می‌کنید که ممکن آقای نتانیاهو بدون چراغ سبز یا دست کم چراغ زرد واشنگتن دست به چنین اقدامی بزنه یا احتمالاً همین تأسیسات نفتی رو هدف می‌گیرن؟ من به بخش نخست پرسش شما می‌پردازم. انعدام پایانه‌های نفتی در جزیره خارک بسیار بسیار مهمه. بسیاری از افراد اندیشمند در اسرائیل که آشنای امور ایران هستند بر این باورند که
با زدن پایانه خارگ، درسته که بحران نفت در دنیا به وجود میاد، در برخی کشورها به وجود میاد، ولی تنها منبع عمده درآمد رژیم رو خشک میکنه، این ریشه رو میخشکانه و این از نظر ادامه اقدامات فتنه‌گرانه رژیم ایران در آینده نزدیک و دور بسیار اهمیت داره. در مورد اتمی که جمهوری اسلامی هم دست به اقدام مشابه بزنه در مقابل کشورهای دیگر منطقه که شرکای آمریکا هستند؟ بله، میگوید که زورم به اسرائیل نمیرسه، من میرم کشورهای عرب رو میزنم. باشه، بره بزنه. این یک دلیل دیگر میشه برای شما آقای آمریکا، برای شما آقای اروپا. دیگه چقدر منتظرید که ببینید رژیم ایران رو میشه هدف کرد یا نمیشه هدف کرد؟ یک رژیم فتنه‌گر اوباش سر کوچه است و میگوید که من میزنم همه رو خراب میکنم. واقعیت اینه که این امکان برای رژیم وجود داره، ولی فراموش نکنیم در چنین صورتی ارتش آمریکا مستقر در خاورمیانه که نیروهاش بسیار زیاده باید مردانگی خودش رو نشون بده، باید اقدام بکنه علیه رژیم ایران. یعنی این خطر و احتمال برای رژیم وجود داره که نباید دست کم بگیره. این است که اگر پایانه‌های نفتی کشورهای عرب مورد تهاجم قرار بگیره، اون موقع دیگه چاره‌ای برای آمریکا نیستش که باید دخالت بکنه و به ناچار دخالت خواهد کرد. در مورد تأسیسات اتمی اسرائیل به تنهایی نمیتونه. این ارزیابی است که من از سالها پیش پس از مشورت و گفتگو با خبرگان این موضوع بهش رسیدم. اسرائیل میتونه یک تأسیسات رو بزنه، 2 تا رو بزنه، 3 تا رو بزنه، ولی ما در 67 مکان تأسیسات اتمی رژیم ایران رو داریم. اینها رو نمیشه به طور کلی نابود کرد. میشه برنامه‌های اتمی رژیم ایران رو به تأخیر انداخت، متوقف کرد برای مدت زمانی، ولی بدون همیاری مستقیم و گسترده ایالات متحده، به ویژه بدون دادن اون بمب‌های سنگرشکن نوینی که ایالات متحده در اختیار داره و بدون کمک‌های لوجستیک آمریکا و حتی استراتژیک آمریکا، چنین اسرائیل صلاحش نیست که به چنین حمله گسترده دست بزنه. اسرائیل الان در موقعیتی قرار داره که باید هرچه ممکنه ضرباتی که وارد میکنه کوتاه باشه و جنگ اتمی یک جنگ طولانی خواهد بود. آقای معماریان، شبیه به یک شطرنج سه‌بعدی شده الان شرایط. به گمانم سوال بسیار بزرگ این هستش که بعد از حمله احتمالی اسرائیل قدم بعدی برای جمهوری اسلامی چه خواهد بود؟ آیا دوباره واکنش نشون خواهد داد و این شروع یک نزاع بزرگتر میشه یا کار به همینجا ختم میشه؟ سوال بسیار پیچیده و دشواری هست که بهش جواب بدیم، چون ما با حمله ماه آوریل جمهوری اسلامی مواجه هستیم، موضوعی که بسیاری نمیتونستن تصورش رو بکنن و فکر میکنن که اصلا امکان پذیر نیست، به خاطر اینکه به هر حال از اول انقلاب تا الان علیرغم همه کرکری هایی که جمهوری اسلامی میخوند، تصور این که یک چنین حمله صورت بگیره وجود نداشت. دور دوم حمله هم هفته گذشتم در واقع میشه گفتش که خب خیلی از دور از انتظار بود که بعد از حمله اول که از نظر خسارت و تلفات و اینها به هر حال و واکنشی که داشت مؤثر بودنش به شدت زیر سوال بود که جمهوری اسلامی بخواد که به هر حال این حمله دوم رو تدارک کنه. بنابراین ما در یک سرزمین ناشناخته ای الان قدم میزنیم که ویژگی‌های منحصر به فردی داره و خب سوالات بسیار زیادی برای جمهوری اسلامی وجود داره برای پاسخ دادن بهش و سوالات بسیار زیادی برای اسرائیل وجود داره. یعنی اینکه همه اسرائیل فکر بکنه که جواب همه سالها در آستینش داره، خب به نظرم توهم هست و جمهوری اسلامی هم همینطور. برای جمهوری اسلامی سرنوشت بسیار تاریکی میتونه که وجود داشته باشه اگر که بخواد که به چرخه این تقابل ادامه بده و اگر به هر حال حمله انجام میشه که از نظر تناسب متناسب با حمله جمهوری اسلامی باشه، اگر جمهوری اسلامی خواهد جواب با اون حمله بده و سطح تنش رو افزایش بده، اون موقع نه تنها اسرائیل بلکه خودش رو ممکن است که در برابر گروه‌های یعنی کشورهای دیگه قرار
قرار بده. بنابراین از این جهت میتونم بگم که ما در یک شرایطی قرار داریم که بسیار بی سابقه هستش و هر کی بگه که جواب این سوالات رو داره و میدونه، به هر حال به نظر من خب به هر حال داره تیری در تاریکی میزنه با توجه به اینکه دستگاه محاسباتی مقامات جمهوری اسلامی دستگاه محاسباتی متعارفی نیست از نظر تحلیل سود و زیان. به هر حال برای مقامات جمهوری اسلامی مسئله اقتصاد مردم که برای همه کشورهای جهان به هر حال مسئله مهمی هست، تعیین کننده هست در تصمیمات مرتبط با منافع ملی، برای مقامات جمهوری اسلامی خب این تعیین کننده نیست. مسئله امنیت برای مردم در شکل متعارفش در سراسر دنیا اون چیزی نیست که جمهوری اسلامی می‌بینه، به همین خاطر اصلا رفته به سمت این برنامه هسته‌ای، به سمت برنامه تامین گروه‌های نیابتی. بنابراین به خاطر اینکه این تصمیم گیری متعارف نیست و بر اساس دستگاه محاسباتی متعارف در دنیا صورت نمیگیره، به هر حال این پیش بینی سخت است. در مورد اسرائیل هم همینطور هست. در مورد اسرائیل هم بسیار پیش بینی دشوار هست، به خاطر اینکه در اسرائیل هم دولت تندروی کنونی تصمیماتی میگیره که متعارف نیست. یعنی خب به هر حال مسئله این هستش که اسرائیل دفاع کنه از خودش، از به هر حال کشورش دفاع کنه، از مردمش دفاع بکنه، ولی الان یک سال بعد از جنگ مشخص نیستش که علیرغم تضعیف بسیار زیاد حماس، تقریبا از بین بردن حماس و تضعیف بسیار زیاد حزب الله و به هر حال درست کردن لایه‌های مختلف بازدارندگی، اسرائیل چطوری میتونه که در دراز مدت به یک راه حل دیپلماتیک برسه، به امنیت برسه، به یک مسیری برسه که بتونه بگه که من علیرغم هزینه‌ای که دادم، علیرغم اینکه الان 2 تا پرونده در ICC دادگاه بین‌المللی جنایی برام باز شده، در ICJ اینترنشنال کورت آف جاستیس برام باز شده در خصوص نسل کشی، علاوه بر که فشار افکار عمومی جهانی تحمل میکنم، در مسیری هستم که بتونم که به هر حال این امنیت رو ایجاد بکنم. برای اسرائیل هم با سوالات بسیار زیاد مواجه است. به همین خاطر میگم هم از نظر ایران هم از نظر اسرائیل به نظر من در شرایط بسیار دشواری در خصوص اینکه تحلیل کنیم چه گزینه‌ای پیش رو وجود داره به سر میبریم. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی، و مناشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم. ممنونم از هر دوی شما. اسوسییتد پرس میگه تصاویر ماهواره‌ای از پایگاه هوایی نواتیم اسرائیل نشون میده بعد از حمله موشکی جمهوری اسلامی حفره بزرگی در سقف آشیانه‌ها در نزدیکی باند اصلی این پایگاه به وجود اومده و قطعات بزرگی از آوار در اطراف ساختمان ریخته. ارتش اسرائیل درباره این تصاویر اظهار نظری نکرده. پایگاه هوایی نواتیم محل استقرار پیشرفته‌ترین هواپیماهای نیروی هوایی اسرائیل از جمله هواپیماهای جنگنده‌های پیشرفته F-35. هنوز معلوم نیست که آیا در زمان این حمله موشکی هواپیمایی در این قرار داشته یا نه. به گفته ارتش اسرائیل، موشک‌ها به ساختمان‌های اداری و مناطق تعمیراتی پایگاه‌ها آسیب رسوندند و هیچ آسیبی به هواپیماهای جنگنده، پهپادها، مهمات یا زیرساخت‌های حیاتی وارد نشده. در همین حال روزنامه هارتز به نقل از منابع اطلاعاتی و نیروی هوایی اسرائیل گفته ایران پیشرفته‌ترین موشک‌هاش رو در این حمله استفاده کرده، اما هیچ کدام اونها هایپرسونیک نبوده. گزارش میگه نهادهای امنیتی اسرائیل گزارشی مبنی بر وجود موشک‌های هایپرسونیک نزد ایران ندارند. آرش آرامش اقدام و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن دی سی با ماست. آقای آرامش، حالا اینکه چقدر اسرائیلی ها دارن روشن در مورد صدماتی که به پایگاه نواتیم آمده صحبت میکنن یا نه بحثی جداست، ولی بالاخره تصاویر ماهواری تا اندازه گویاست که بالاخره ضربه‌ای به این پایگاه هوایی خورده. چقدر حائز اهمیت از پایگاه هوایی که بسیار برای اسرائیلی ها مهم هست، پایگاه بسیاری از جنگنده های مهم اونهاست، نتونسته پدافند هواییش مانع از ضربه جمهوری اسلامی بشه؟ یا شاید هم شده به تعداد زیادی رو ساقط کردن، ولی بالاخره همونطور که شما فرمودید به نظر میاد که یا موشکی یا لاشه موشک ساقط شده اونجا فرود آمده. من تو عکسایی که دیدم با اون کیفیت و منم متخصص انفجار نیستم، من اصلا هیچ زمینه نظامی توی انفجار یا توی موشک و چیزای هوایی ندارم، ولی اون حفره‌هایی هم که دیدم باز بر اساس حتی تعلیمات نیروی زمینی خیلی ساده برای پیاده یا چیزای زرهی خیلی ساده که آدم میبینه، آنچنان حفره عجیب و غریب و عمیقی نبود، اما بالاخره نشون میده که اون موشک‌ها از یک سری لایه دفاعی عبور کردن دیگه، در اون شکی نیست. نکته دوم ولی نکته مهمی هست در مورد ماهیت این موشک هاست. اصلا هایپرسونیک یعنی چه؟ در اصطلاح کلاً فنی نظامی و حتی هواپیمایی به
اون چیزی که از سرعت صوت بیشتر سرعت داره، از سرعت صوت و صدا سریعتر میره میگن سوپرسونیک، فوق صدا. ولی آنچه که بیشتر از 5 برابر صدای صوت، سرعت صوت عرض کنم حضور شما سرعت داره، به میشه هایپرسونیک. یعنی اگر یک جسمی، هواپیمایی، موشکی، حالا هر چی که هست بیشتر از 5 مرتبه سریعتر از سرعت صوت سفر بکند، اون بهش میشه هایپرسونیک. این جمهوری اسلامی میگه موشک‌هایی دارد که 15 مرتبه، یعنی ماک 15 MACH ماک 15 مرتبه بالای صوت میرن، به اضافه اینکه اینها قابل مانور دادنن. این به نظر درست نمیاد. هم برآوردهایی که ارتش اسرائیل داره و هم برآوردهایی که نهادهای اطلاعاتی امنیتی ایالات متحده دارن اون رو نفی میکنن که جمهوری اسلامی ممکنه موشک‌هایی داشته باشه که سوپرسونیک، مافوق صوت باشه، اما 15 برابر صوت نیست. اون چیزی که جمهوری اسلامی میگه. باز 5 برابر سرعت صوت هم چیز سخت نیست. ولی دو نکته باز قابل لحاظ هست اینجا. نکته اول، خب بالاخره ایالات متحده هم کمک کرد در ثابت کردن این موشک‌های جمهوری اسلامی، ولی اصلا کلا دکترین بازی عوض شده. هم اسرائیل دیگه نمیخواد فقط با گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی درگیر باشه، میخواد جنگ رو مستقیما با جمهوری اسلامی داشته باشه. همین که خب جمهوری اسلامی هم دیگر یک سری ادواتی داره، در ارتش و سپاه بسیار ضعیفی داره از لحاظ کلاسیک، ولی اون سه ضلع مثلث دفاعیش، گروه‌های نیابتی، توان راکتی، موشکی و آخریش هم این ابهام هسته‌ای، مذاکره نمی‌کنن، ممکنه برن هسته‌ای بشن نشن. این سه تا ضلع دکترین دفاعی جمهوری اسلامی است. ضلع اولش که ضلع نیابتی است خیلی تضعیف شده. حماس در غزه، گروه‌های دیگه نیابتی دیگه بارها خامنه‌ای و سپاه گفتن که میخوان حتی کرانه باختری رو اردن رو مسلح بکنن. اسرائیل نمیذاره و ببینید که الان حتی حاضره که یک پایگاه نظامی روس‌ها رو در سوریه بزنه، ولی تسلیحات جمهوری اسلامی در سوریه نشینه که از اون طرف بیاد به لبنان یا به مناطق دیگه بره. حزب الله هم در لبنان فعلا در یک سراسیمگی به سر میبره. حزب الله با اون کاری که 2 هفته پیش کرد عملاً نخاع مخابراتی حزب الله رو قطع کرد یا درش اخلال بزرگی به وجود آمد و اون کاری که چند روز پیش کرد که هم نصرالله و هم کادر برتر رهبری رو، یعنی رأسش رو زد. یعنی الان رأس و نخاع حزب الله ساقط شده، ولی خب این بدنه هنوز هست و حزب الله هم مثل یک لابستر میمونه، یعنی میتونه رأس و نخاعش رو دوباره بپرورانن و به خاطر همین این خطری نیستش که حالا امروز رفته ممکنه فردا برنگرده. این خطری هست، ولی به نظر میاد که اسرائیل میخواد جنگ رو ببره مستقیم به جمهوری اسلامی و از اون طرف هم رایزنی‌های با ایالات متحده بوده. ایالات متحده هم میبینید که درست فصل انتخابات، درست به سال هاست که دولت بایدن میگه دل دماغ جنگ نداره و اصلا حاضر نیست که بخواد جنگ رو گسترده تر بکنه. اما اسرائیل از این چیزی هم مطمئنه، اگر جنگ گسترده تر بشود فرقی نمیکنه که در کاخ سفید پشت اسرائیل وای خواهند ایستاد. از اون طرف هم حرفای اخیر ترامپ دوباره بارها داره پشت سر هم میگه اگه بیاد با جمهوری اسلامی معامله میکنه، اگه بیاد یک شب جنگ اوکراین تموم میکنه. دوباره همین دیروز ترامپ گفتش که آره اگر بیاد خیلی سریع با جمهوری اسلامی معامله میکنه و گفته اصلا هدفش تغییر رژیم، دموکراسی نیست، هدفش فقط اینه که اونها هسته‌ای نشن. ولی با این وجود چه ترامپ سر کار باشه، چه بایدن، چه هریس پشت اسرائیل خواهند ایستاد. این یک دکترین، یک سیستماتیک که ایالات متحده است از بدو تولد کشور کلیمی به اسم اسرائیل. آقای آرامش، من نمیگم جمهوری اسلامی در توانایی‌هاش همیشه بزرگنمایی بیش از اندازه نمیکنه، ولی به یاد دارید خیلی اوقات موقعی که مثلا تصاویر موشک‌های جمهوری اسلامی منتشر میشد، در مواردی هم به درستی میگفتن که بعضی از اینها فتوشاپه. البته واقعیتش اینه که خب فتوشاپ هم میکردن. فکر میکنید تا چه اندازه جهان به خصوص غرب، ایالات متحده و شاید حتی تا اندازه اسرائیلی ها میزان توان جمهوری اسلامی رو دست کم گرفتن و همینطور اراده سیاسیش رو برای اقدامی این چنینی که مستقیما به اسرائیل حمله کنه؟ توان نظامیش رو دست کم نگرفتن. این رو باز من با اون آشنایی که دارم با اون ماهیت، اون ذهنیت نظامی ها، این هستش که به خصوص توی جنگ‌های مختلف هم ثابت شده که دست کم گرفتن دشمن یک اشتباه بزرگه. دست کم نگرفتن. اون چیزی که اینجا برای ایالات متحده و اسرائیل و کلا کشورهای غربی یک مجهوله
نحوه حل معادلات برای جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی یک حکومت متعارف نیست. من برگردم سر یک مثالی به شما بزنم. در اوج بحبوحه موشکی کوبا در زمان آقای کندی، رئیس جمهور 34 ایالات متحده، در 32 33 34 35 نظر میخوام، در اوج درگیری های مسئله کوبا، میدونید که زمان خروشچوف آمدن یک سری موشک هسته‌ای در کوبا گذاشتن. کوبا با ایالات متحده 70 مایل یعنی 100 کیلومتر بیشتر فاصله نداره. اینها یعنی عملا میتونستن تمام شرق آمریکا رو زیر 5 دقیقه با اتمی بزنن و مناطق بسیار گسترده دیگری رو از ایالات متحده تحت پوشش قرار بدن. ایالات متحده اون موقع تو اون کابینه‌اش آقای کندی بود، برادرش رابرت کندی وزیر دادگستری بود و مکنمرا وزیر دفاع بود. اینها الان که همه مکالمات و مکاتبات و صحبت‌ها و آرشیو امنیت ملی بیرون است میخونید، میبینید که حسابشون این بود که طرف کوبایی و طرف شوروی طرف‌های منطقی هستند. سال بعد آقای همین رابرت مکنمرا که چندی پیشم فوت کرد، وزیر دفاع آقای کندی بود و بعدم جانسون، یک فیلم مستندی ساخته بوده که در روشون شخص اصلی است، به اسم Fog of War، مه جنگ. من اینو خیلی پیشنهاد میکنم بینندگان نگاه کنن. Fog of War 13 درس از زندگیش. رفته بود کوبا در دهه 90 میلادی یا اوایل دهه 2000 میلادی، حرف 40 سال بعد از این واقعه بحرانه. میگه از کاسترو پرسیدم که اگر ما میزدیم شما رو، آیا استفاده میکردی از اون موشک‌های شوروی؟ آیا اجازه میدادی شوروی‌ها از خاک تو به ایالات متحده حمله اتمی بکنن که میدونستیم هم حمله اتمی میکردیم، جزیرات رو میبردیم زیر آب؟ اون کاسترو میگه نه تنها من بهشون اجازه میدادم، من به خروشچوف گفتم، از اونا خواستم که پیش دستی بکنه، حمله اتمی بکنه. طرف مقابل همیشه منطقی نیست. من بعضی میگن برای طرف مقابل امپاتی داشته باشید. امپاتی با سیمپاتی فرق میکنه. سیمپاتی یعنی سمپاتشو بدونید، اظهار دردشو بفهمید. امپاتی یعنی خودتون رو بذارید تو کفش طرف مقابل. طرف مقابل همیشه منطقی نیست. موقعی که خودتون رو میذارید در کفش یک حکومت آخرالزمانی، ما همش محاسبمون بر اینه که جمهوری اسلامی اوجب واجباتش حفظ نظامه. ولی خب این حفظ نظام معادلاتش برای جمهوری اسلامی شاید فرق بکنه تا یک حکومت دموکراتیک غربی یا یک حکومت خودکامه غربی، حکومت خودکامه حتی غیر غربی در آسیای میانه مثل ترکمنستان، آذربایجان. موقعی که حکومتی است آخرالزمانی و ایدئولوژیک و برای اون طرفداران دو آتیشش مجبوره یک سری چیزهای ایدئولوژیک رو فراهم بکنه، اینکه بله میتونه در مقابل نمیدونم استکبار جهانی وایسه، در مقابل ایالات متحده نمیتونه تحقیر رو چقدر باید تحمل بکنه. یعنی اینم بحث دیگه است. به خاطر همین سوالتون رو برگردم جواب بدم، از لحاظ نظامی و ادوات نه، این عرض کنم به حضور شما که دست کم نگرفتن و اتفاقا برآورد نسبتا دقیقی هم دارن. ولی اینکه معادله سیاسی در بالاترین سطوح ایالات جمهوری اسلامی چه جوری تنظیم میشه و در ذهن اینا چه میگذره، خب میدونید حکومت دموکراتیک نیست، به مردم پاسخگو نیست، ولی حتی برای بقای خودش هم ممکنه محاسباتی داشته باشه که با محاسبات منطقی یک حکومت غربی یا با محاسبات منطقی یک حکومت خودکامه ولی غیر ایدئولوژیک، یعنی غیر ایدئولوژیک اسلامی با این ماهیتی که جمهوری اسلامی داره جور در نیاد. در اصل صورت برهه دشوار هم برای دنیای آزاد، هم برای متحدین دنیای آزاد، هم برای جمهوری اسلامی و روزهای آینده روزهای تاریخ سازی هم. تو این هفته اخیر واقعا دیدیم اتفاقاتی افتاده که تاریخی بوده. همیشه هم اتفاقات تاریخی خوشایند نیستن، بعضی موقع خیلی تلخن، ولی خب باید دید چه اتفاقی خواهد افتاد. در هر صورت جمهوری اسلامی ساله که از ترور داره حمایت میکنه و برنامه هسته‌ایش رو کجدار مریض برده جلو. خیلی موقع حکومت‌ها به این فکر می‌افتن که اگر کاری رو 10 سال پیش می‌کردن چرا امسال نکردن. همیشه میگن دریغ از پارسال. در اصل این معادلات سختی است. ممنونم. آرش آرامش اوغدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن. سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا در حساب‌هاش در شبکه‌های اجتماعی اعلام کرده از 3 کشور ایران، چین و کره شمالی خبرچین استخدام می‌کنه. این تصمیم CIA بعد از دوره موفقیت‌آمیز جذب جاسوس از روسیه برای کمک به وضعیت اوکراین گرفته شده. سفارت چین در آمریکا در این باره واکنش نشون داده و گفته تلاش آمریکا برای قطع ارتباط بین مردم و حزب کمونیست شکست خورده. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با آقای سمیعی، دست کم در مورد ایران من به یاد ندارم که هیچ موقع تا این اندازه عیان سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA آگهی به فارسی منتشر کرده باشه.
با درود به شما و مردم عزیز ایران، کاملا این گونه هست. یعنی ببینید در حال حاضر سازمان اطلاعات و امنیت امریکا بر این باور هست که چون اون موفقیتی که از حدود 2 سال پیش که با همین کار در روسیه انجام داده رو میخواد تکرار بکنه و ضمناً میدونه که حکومت‌های استبدادی سعی میکنن که با استفاده از اینترنت بخوان مردم رو مورد بررسی و تحقیق و حمله قرار بدن و به همون خاطرم هست که آمده حتی راهکارهای امنیتی و ایمنی رو به مردم آموزش داده که از اون راهکارها استفاده بکنن و حتی گفته که در کدوم بخش از ایمیل های خودتون هم مراجعه بکنید اگر که پیامی به صورت مستقیم از ما دریافت نکردید. پس نشانگر این هست که واقعا مصمم هستند. یک. دوم، دیدند که در چند وقت گذشته اطلاعات و دانسته هایی که از داخل خود رده های بالای حکومت جمهوری اسلامی به دستشون رسیده بسیار کارساز بوده و جمع‌آوری اطلاعات به وسیله افرادی که در صحنه هستند هم آسانه هم کم خرجه، ولی تبعات اطلاعات و امنیتی داره که اونها هم دارن به مردم آموزش میدن که چه کار بکنن. فکر میکنید چه چیزی از کاربران مثلا فارسی زبان ممکنه CIA بتونه به دست بیاره؟ من فکر میکنم نقاط مهم، محل اختفای حالا موشک‌ها یا افراد رده بالای حکومت، برای اینکه اون چیزی که افراد حکومت در نظر ندارند این هست که مردم بسیار آگاهند به رفت و آمد اونها و در شبکه‌های مجازی با همدیگه در این مورد صحبت میکنن. این امر ضمناً از روی یک سری بررسی‌هایی که در شبکه‌های مجازی توسط سیستم‌های اطلاعات و امنیتی نه فقط ایالات متحده بلکه کشورهای اروپایی هم به دست آمده بهشون این رو نشون داده که مردم اطلاعات خوبی دارن، از شبکه‌های اجتماعی استفاده بسیار بالایی میکنن و حکومت جمهوری اسلامی هم اونها رو داره رصد میکنه. پس اگر بتونن به یک طریقی حکومت جمهوری اسلامی رو دور بزنن یا به مردم کمک بکنن که اون روند دور زدن رو ادامه بدن، من فکر میکنم که به نتیجه خودشون رسیدن و نیازمندی هاشون رو برطرف کردن. ممنونم از شما. شاهین سمیع، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. بعد از حمله موشکی سپاه به اسرائیل، گمانه‌زنی‌ها درباره احتمال وقوع جنگ جامعه ایران رو به دو دسته موافقان و مخالفان عملکرد جمهوری اسلامی کشونده. روزنامه کیهان وابسته به علی خامنه‌ای با اشاره به اینکه وقوع جنگی گسترده در منطقه جدیه، از وجود نگرانی و مخالفت در جامعه اظهار نگرانی کرده. کیهان گفته نقش رسانه‌ها برای همراه کردن مردم با حکومت درباره جنگ با اسرائیل مهمه و اونها باید تلاش کنند تا مردم رو با حکومت همراه و متحد کنند. محمد جواد اکبرین، روزنامه‌نگار و دین‌پژوه از پاریس با ماست. آقای اکبرین، خیلی کار دشواری نداریم که بخوایم همچین موضوعی رو رصد بکنیم. کافیه شبکه‌های اجتماعی رو به عنوان مشتی نمونه خروار ببینیم که چقدر ایرانیانی هستند که حتی دارن استقبال میکنن از یک حمله احتمالی، چقدر هستند که دارن از اقدامات جمهوری اسلامی استقبال میکنن. چطور میبینید این تضاد و تفاوت‌های فاحش رو بین جامعه ایران؟ وقتتون بخیر. ببینید، این نخستین باری نیست که ما دچار چنین وضعیتی میشیم که مسئله جنگ یا هجوم یک نیروی خارج از ایران، مثلا خارج از کشور پیش میاد. عده‌ای مثلا خوشحالی میکنن، عده‌ای ناراحتند. در این که میگم نخستین بار نیست، منظورم تو تجربه های بین المللیه، نه در کشور خودمون. یه مثال بزنم براتون. در سال 1982 بشیر اجمیل، رئیس جمهور وقت لبنان که هنوز هم تحلیفش برگزار نشده بود، از ورود نیروهای اسرائیلی به بیروت استقبال کرد. در اون زمان جامعه لبنان دو دسته شد. دسته ای که او رو به خیانت متهم می‌کردند که استقبال کرد از ورود نیروهای اسرائیلی تا از قدرت اونها علیه بحران اون روز لبنان که حالا شرح نمیدن چی بود مفصله استفاده بکنه، قدرت اسرائیل رو به خدمت بگیره برای غلبه بر بحرانی که اون روزها در لبنان بود. او رو متهم به خیانت می‌کردند. دسته دیگر کسانی که میگفتن که او یک چهره ملی خانواده جمیل
و حزب کتائب مثلا ارق ملی خودش رو اثبات کرده و او برای نجات کشور این کارو کرد. اون زمان یکی از تحلیلگران وقت لبنان در سال 1982 مقاله ای نوشت و در اون مقاله گفت که هر دوی اینها یک حرف میزنن، چون هر دو روی یه چیز اشتراک نظر دارن. هم کسانی که جمیل رو به خیانت متهم میکنن که چرا از اسرائیل کمک گرفت که لبنان رو نجات بده، و همون کسانی که میگفتن که ما خودمون باید لبنان رو نجات بدیم و اسرائیل نباید بیاد، هر دو یک کلمه مشترک دارن به نام نجات. هر دو میخوان از این بحران نجات پیدا کنن. این اون وضعیتی است که باعث شده عده‌ای در مرزهای تنفر از جمهوری اسلامی بایستند و حاضر باشن یه نیروی خارجی بیاد نجاتشون بده، و عده‌ای دیگر در منافع ملی فکر بکنن و بگن که ما خودمون باید خودمون رو نجات بدیم، اما در این حال ایده‌ای هم برای نجات نداشته باشن روی زمین و مستعسل باشن. اون تنفر و این استیصال وضعیتی است که الان اتفاق افتاده. ما اگر بتونیم این صحنه رو درست بفهمیم و درست توصیف بکنیم و درست تحلیل بکنیم اتفاقی که داره میفته و بدونیم همه اینها مردم ما هستند و درد مشترکشون خلاصی از جمهوری اسلامیه، طبیعتاً میتونیم داوری روشنتری نسبت به صحنه داشته باشیم. آقای اکبرین، همینها در شرایطی که چند ساعت دیگه رهبر جمهوری اسلامی قراره در مراسم نماز جمعه هم شرکت بکنه، میخوام یک فایل صوتی از تلویزیون ایران پخش بکنم. بین بعضی از طرفداران جمهوری اسلامی هم نگرانی‌های نسبت به واکنش اسرائیل به حمله ایران وجود داره و به مخاطر افتادن احتمالی جان رهبر جمهوری اسلامی. یکی از کارشناسان صدا و سیما در یک برنامه زنده گفته باید از سقوط بالگرد رئیسی و ترور هنیه درس گرفته میشد تا مبادا فردا برای علی خامنه‌ای در نماز جمعه مشکلی پیش بیاد. یه تأکیدی هم باز دارم بر همین اساس رو همین دانش، آیا اون تجربه‌ای از سقوط هلیکوپتر جناب رئیس جمهور یا این اتفاقاتی که بحث جناب هنیه پیش اومد که مثلا سرهنگاری توی اسکان ایشون توی طبقه فوقانی که زیر و پشتبان بوده و امکان دسترسی به مهمات سرگردان و پهپاد و هر چیزی که همچنان با محمد جواد اکبرین هستیم، روزنامه‌نگار و دیم پژو. همین که داره سقوط هلیکوپتر رئیسی رو به عنوان یک اتفاق غیر طبیعی بهش اشاره میکنه که این کارشناس صدا سیما هم به نظرم جالب توجه میکنه، ولی چطور میبینید که در این چنین شرایطی به خصوص بعد از اتفاقاتی که مثل ترور هنیه در تهران افتاد، خامنه‌ای فردا داره میره به نماز جمعه؟ هر دو وجه ماجرا قابل تأمله. همین کسانی که نظیر ویدئویی که شما پخش کردید نیروهای انقلابی و هوادار حکومت که ابراز نگرانی میکنن، این حرفا رو میزنن، معنیش اینه که به سطحی از واقع بینی رسیدن. دیگه اون حرفای قدیم که فلانی فلان دولت فلان کشور هیچ غلطی نمیتواند بکند، اینجوری دیگه نیست. فهمیدن یه غلطایی میتونن بکنن و در نتیجه ابراز نگرانی میکنن و این حدس رو میزنن که بلایی که سر نصرالله یا هنیه اومد سر رهبر جمهوری اسلامی هم بیاد. در حال این وضعیت این هاست. اما اینکه خامنه‌ای داره چه میکنه، هم در فرم هم در محتوا باید بهش نگاه کنیم. در فرم این رو بگم که خامنه‌ای در بسیاری از کاراش مخاطبش مردم ایران نیستن، مخاطبش امتداد منطقه‌ایه، نیروهای نیابتیش تو منطقه، با اونا داره حرف میزنه، به اونا داره چیزی رو نشون میده. در فرم چیزی که الان داره به اونا نشون میده این که داره ادای حسن نصرالله رو بعد از جنگ 2006 در میاره. فردای جنگ 2006 بعد از 33 روز گفتن که نصرالله میخواد بیاد و در جمع مردم تو فضای باز سخنرانی بکنه. اون زمان میگفتن خب ممکنه این خطر وجود داشته باشه، ولی او برای اثبات شجاعت خودش و کنار مردم بودنش اومد این کارو کرد و این خیلی اون موقع تاثیرگذار بود. البته چون آتش بس شده بود و قطعنامه 1701 امضا شده بود، کسی فکر نمی‌کرد حالا به صورت جدی که اسرائیل بخواد رو هدف قرار بده. این مسئله فرمشه. به لحاظ محتوا اما میخواد حرفهایی بزنه که هم به اون امتداد منطقه‌ایش روحیه بده و بگه ما همچنان هستیم، اگر قطب مقاومت در لبنان فروپاشی یا شکلی از فروپاشی رو متحمل شد، ولی ما الان همچنان هستیم و مثلا حمایت میکنیم. به نیروهای هوادار خودش در داخل کشور هم بتونه روحیه بده و در عین حال بتونه هشداری هم بده به کسانی که با اون نیستند. پیش بینی میکنم که قاعدتاً
چون با کمال تأسف نشانه‌هایی وجود داره که ما در آستانه شروع جنگی هستیم ولو محدود، که امیدوارم واقعا اتفاق نیفته و اگر میفته هم محدود باشه، چون این وضعیتیه قاعدتا هم تکلیفش رو باید با مخالفانش روشن کنه، هشدارهاش رو بده، هم تکلیفش رو با هوادارانش، هم به مردم عموما بگه که آمادگی چنین چیزهایی رو داشته باشن و طبیعتا شعارهای جدیدی هم خواهد داد و البته به لحاظ احساساتی و عاطفی خاطراتی یا سخنانی رو درباره حسن نصرالله مطرح خواهد کرد که اون هم احتمالاً در هوادارانش تأثیر عاطفی خواهد گذاشت. فکر میکنید خودش رو برای یک جنگ تمام عیار آماده کرده؟ جنگ تمام عیار بعید میدونم، اما منظورم اینه که تصور جمهوری اسلامی شواهد نشون میده که جنگ رو محدود میبینه و خودشون رو به نظر میرسه که برای یک جنگ محدود آماده کردن، ولی ماجرا از منطقه دیگه فراتر رفته. یعنی مدل حرکت کشورها در غرب، آمریکا، اتحادیه اروپا، حتی کشورهای عربی منطقه، مدل حرکتشون نشون میده که ماجرا از دو جانبه بودن فراتر رفته و جمهوری اسلامی یک طرف و یک جبهه وسیعی احتمالاً در مقابل او قرار خواهد گرفت. آقای اکبری، همین دیروز رویترز گزارش داد که بعد از منفجر شدن دستگاه‌های ارتباطی حزب الله، آقای خامنه‌ای در پیامی به حسن نصرالله ازش خواسته بود که هر چه سریعتر لبنان رو ترک بکنه و اتفاقا بیاد در ایران. بنابراین مشخصه که حفظ امنیت، جان و تصوری بالاخره نسبتاً معقول از شرایط منطقه چیزی نیستش که خامنه‌ای باش غریب باشه. چقدر بنابراین فکر میکنید که حکومت نگران خود جان خامنه‌ای هم هست، به خصوص اینکه اینقدر از نزدیکان او، از قاسم سلیمانی بگیرید تا حسن نصرالله، در این سالهای اخیر کشته شدن؟ ببینید، حتما نگران جانش هست به خاطر همین تجربه هایی که شما بهش اشاره کردید و حتما مراقبت های ویژه‌ای برای حفاظت از او صورت میگیره برای برنامه فردا. اینا که خیلی طبیعیه، درش تردیدی نیست. اما این که علیرغم همه اینها به هر حال ریسکی وجود داره و او چرا این ریسک رو تحمل میکنه، ببینید بعضی ریسک ها هست که آدم اگر تحمل نکنه بحث بقا و فنایش مطرحه. شکست جبهه موسوم به مقاومت در ماه‌های اخیر و شکست شعارهایی که قبلا داده شده و وعده هایی که داده شده و باعث تضعیف روحیه نیروهای مقاومت شده بنابر گزارش ها، وقتی به ویژه وقتی رسانه هاشون آدم میبینه، نشون میده که خامنه‌ای الان در شرایط انتخاب بین بقا و فناست. یعنی اگر اینجا شجاعت و جدیت و قاطعیت از خودش نشون نده و خودش نیاد میان مردم و در کنار اونها قرار نگیره و خودش رو بی‌پروا نشان نده از مرگ، میزان ضعفی که رو به تزاید هست در میان نیروهاش واقعا قابل محاسبه نیست و به اصطلاح مرگ یک بار، شیون یک بار. به نظر میرسه که دوران نه جنگ میکنیم نه مذاکره میکنیم هیچ اتفاق هم نمیفته، ما پیروزیم تمام شده، دوران تصمیم رسیده و در این دوران تصمیم طبیعی است که علی خامنه‌ای این مقدار ریسک رو بپذیره و نظام رو هم متقاعد کنه که این ریسک رو بپذیره. ممنونم از شما. محمد جواد اکبرین، روزنامه‌نگار و دین‌پژوه از پاریس با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. تا فردا و برنامه بعدی، بدرود.